امام حسین شب عاشورا فرمود بر این که من کان فی رحله امرأة فلینصرف بها الی بنی اسد. کسانی که همسرانی زنانی با خودشون آوردند، اینها زنانشون رو ببرن تحویل بنی اسد بدن. عرض کردن آقا جان چرا؟ حضرت فرمود بر اینکه اینها بعد از ما زنهای ما را به اسارت میبرند و نمیخوام همسران شما هم همانند زنهای من اسیر بشن. جالب علی ابن مظاهر هست، حالا نمیدونم با حبیب بن مظاهرم نسبتی دارد یا نه، میگه آمد به طرف خیمه خودش. برای شما عرض کنم، گفت که امام حسین اینطوری فرموده آماده شو من تو رو ببرم تحویل بنی اسد بدم. گفت چرا؟ گفت حضرت فرمود زنهای ما اسیر میشن، نمیخوام زنهای شما اسیر بشن. همسر علی ابن مظاهر گفت والله ما انصفتنی ابن مظاهر، من گمان نمی کنم اینقدر بی انصاف بودی تو. ایسرک ان تصبی بنات رسول الله و انا آمنة من السب. تو میخوای بچه های پیغمبر به اسارت برن ولی زن تو راحت باشه و به اسارت نره. ایسرک ان تسلب زینب اسارها من رأسها و انا استتر باساری. تو میخوای زینب معجرش و چادرش از سرش کشیده بشه ولی من چادر معجرم سرم باشه. ایسر ان تذهب من بنات زهرا اقراطها. خب اینا رو همه رو شنیده بودن. علی ابن مظاهر گوشواره های بچه های پیغمبر رو از گوششون بکنن ولی گوشواره های من در گوشم سالم بمانه. والله انتم تباسون الرجال و نحن نواس النساء. اگر شما در کنار مردان حماسه می آفرینید به شهادت می رسید، ما هم در کنار زنها تمام مصائب رو حاضریم تحمل کنیم. علی ابن مظاهر دیگه جوابی نداشت بگه، برگشت خدمت امام حسین. قطرات اشک از چشمانش جاری بود. امام حسین فرمود ابن مظاهر ما یبکیک، چرا داری گریه میکنی؟ قضایا را گفت فبکی الحسین علیه السلام. از این عشق و حماسه همسر او امام حسینم اشکش جاری شد. فرمود جزیت منا خیرا، خدای عالم بهترین پاداش را به شما بدهد.